شبی در حال مستی شکایت کردم از صاحب این هستی. گفتم خداوندا اگر روزی بشر گردی، ز حال بندگانت با خبر گردی، زمین و زمان را کفر نمیگویی. خداوندا اگر روزی ز عرش خود به زیر آیی، لباس فقر پوشی و برای لقمه نانی، غرورت را زیر پای نامردان بگذاری، زمین و زمان را کفر نمیگویی. خداوندا شب آزرده و دل خسته، تهی دست و زبان بسته، به سوی خانه بازایی، زمین و زمان را کفر نمیگویی. ندایی آمد و گفت ای اشرف مخلوقات، دیوانه و دل بسته اقبال خودت باش، سرگرم خودت عاشق احوال خودت باش، یک لحظه نخور حسرت آنچه را که نداری، راضی به همین چند قلم مال خودت باش. دنبال کسی باش که به دنبال تو باشد، این گونه اگر نیست پس به دنبال خودت باش. پرواز قشنگ است ولی بی غم و منت نکش از غیر و پر و بال خودت باش. 100 سال اگر زنده بمانی گذرانی، پس شاکر هر روز و هر لحظه خودت باش.